خب دوستان گرامی، این همون سی پی که برداشته بودیم و شابلون زده بودیم. ملاحظه میکنید که زیر بورد تمیز و مرتب سی پی شابلون زده و آماده نصبه. حالا میخوایم با هم سی پی رو مراحل نصبش رو انجام بدیم. اوکی. خب همونطور که میبینین دوستان گرامی، این A510 که هارد و سی پی یوشو زده بودیم، این همون دستگاهه و الان روشن شده، اومده زیر آرم و کارهای نرم افزاریش مونده که انجام بدید. ممنون.